من ما در نزد زردالوی یکی از زردالوهای بهترینی دنیوی که به نام لورنا نام دارد ایستادگی هستیم. این زردالو بسیار زردالوی بهترین، هم حجماً کلان، هم زیبا، هم جلو دهنده، هم در بازارهای جهانی رقابت پذیر است که برای دور اینا را بردن به یگان چی خطاگی رفتن میرسن. این از چخیلی که گفتیم از کالیفرنیا 6 نمود زردالو وارد شده است. از آن جمله زردالوی لورنا، بعد دویمش رابادا و کاستل برایت. 3 نمود دیگرش زردالوی مقصد که پاترسون، ویسلی و بلین خیم که اون 3 زردالویی که حاضر ما گفتیم لورنا و رابادا و کاستل برایت، اینها هم به طریق تر و تازه فروخته می شوند، هم به طریق خشککنانی، هم به طریق کنسرو کنانی. اما 3 زردالویی که گفتیم پاترسون، ویسلی و بلین خیم و اینها فقط به طریق خشک کنانیده استفاده برده می شوند. مردم بسیار توجه کلان دارند به همین زردالوی لورنا و رابادا. بسیار مردم طلباتش بسیار است که وقتی که مردم ببینن خیال میکنن که این شفتالو هست. حجما هم کلان است. وقتی این پخته رسید به مانند کم ترک ملایم شد، هم لذت خوب پیدا میکند، هم اینا ویران نمیشوند. در مدت های 10-15 روز مثال بگیریم اینا در اشکا خوش رو میستند، چی در بازار داخلی و چی در بازار خارجی. بسیار حاصل فراوان میتید، از همه حاصل فراوان میتید که قدشان از 4 متر بلند نمیشود، لیکن رابادا هست و قدش تا 6-7 متر رفته میرسند. بعد این زردالو هم برای چیندن آسان، برای که از 4 متر بلند است، بسیار برای هم چیندن، هم بسیار برای مردم هم بسیار آسان میغلطد. ما با مردم بسیار مصلحت میتیم که آمده اول نهال بینن، میوهش بینن، بعد از این باغ بنیاد کنن. مردم ما بسیار حالانه شدن، باغ کردند 6 ساله 7 ساله اونها را همه را از بیخ بریده پرتافته‌اند و از نو نهال کردند. برای همین ما با مردم مصلحت میتیم آمده بینن، همین سال بگیرن نهالش هم بسیار در ماه زمستان برای بشنونن. همین را ما کفالت میدهیم. من همین زردالو که همین خیلی میشود، همین را ما کفالت میدیم که مردم از این باغ بنیاد کنند. لورنا را گیریم در 1 هکتار توصیه دادن که تا 320-330 نهال شنانیم، لیکن از نهال های رابادا که قد بلند میشود و سال کمتر میشود، لیکن ما با مردم توصیه میدیم که کمش که باشد 4.5 به 5 یا 4.5 به 6 بکنن بهتر خوبتر، چون که اینو با طریقه پمپ‌شوی بسیار وسیع میشوند و نودها بسیار به هر طرف حاصل بسیار فراوان هم میگیرند.